Райзаш бедерта, на баржон азахта, Адаман варжон штут, Адаман варжон штут, Хъæумæн сонай, на фалман жардаты, Иул дер басыды штут, Иул дер басыды штут. راگای فستم در ایران آدم سرم بناتن افزرستوی زخه گسن کنن کمودایید اما فوس دارنن انسان کمودایید آخم بنته سیوو زارایون بوزالای قودر فتزاک سرک بوزالای قو کدر چارد وی آبون برگ بلوردینی چیزونه فلسم سزونن تیس و مگسکه بلوردوی و قطاق راگای فستمه همسد سارد کوی که کننس ایران آدم و مما افدیسنو سراغم مسگودیس آسقه و ویدر Buzala u xusarist u neragondar qanta sayu. Ya فرسرست تخای ارمجه تا توس بازدی. ما کنکرت نقطه نبود نبزگن کلفزندی. فلا هایی مبون زگن ماهوش قبل شبه یول قطرای خسازنوسه یول قطرای. نفیدال تا بوزالا مر بالغ دسته گذر گفتایم. کودای زن مفتای خوبل تمکاگی ول درسته گذر گفته راشوگه. من میکا کود ورختر کود تا کود بیره کود تا افت فایندم شردا گورگلق دسته. ایو تجالق دست رومه کوکوی تمکاک این نه تا جیو تمکاک کد بیره کد توافت تا چیجه بدردم آلق دی چیجه توم آلق دی مرگومه مجه ایو شال در فدفرد تار بالق دست بوزالا من هاش قبتم من هم آبی رستم اما هم راف زردست گاسی تمکاک در قو استرشتر در کوتا یه سرجتنمت تا فلدر اما آفتمی بوزالای قو داردل آیوستایک آبسته اما بد فدیخیس قوگای سخگای اما فدفرتگای هن نوی نقاوشتر قو دیخ کنه ایرون نماد مگس نکنه قو خوینه بوزالا فلسطی اخی میدک دیخ کنه خیشن قبتل کنه خیشن این رزاگای خیشن سختل میوم یاگای بوزالا و آشتک اخساس قوی کند تا کوکو تاو دونست بنیاد دون بله اول بلتلستم جوگاتا گبراتا مخ من این کملم هایو گبراتا است گوری اما دلاغ بوزالا من یوم یاگه تا نقاو نمو بوزالا هرن تستم گوری قوه دبونه کزاختون گوری یو بوزالا قبتا یو خواهی هرن گوری شنیسان کمی کم ما بوزاقه نفر ایرستونه هاش تاپونی من بله تنگارخ کده قدرن داشت نارت کاچی گور فیداریست. وی کانیش نراوش گورول نشه وجود وی کم در خوخ فیدار ودی گور. ورتا برد نیستیس گوری جوار. ولی جیر گوری آداک. هم من قو گوری. من مگس کمی انسان کتاف چرتای کالدم. کاب. چیزون داشت ورستگن خواست گارا در هورگی شوی. پانی возможно بودم بخواد. اما هم در شرنج من گاسیته مدیکا خجرته. اما داشت قوانم تخیمه ها خم قد کنه فنده چیزو نگردن خواسته دی فلهم نقب که بوزالا گوستم چرا باید سیو خود سویت تو رسته من ایزار خشتم کشیدی ادیو جا اتوبوس شدستم مدام جا اتوبوس فورس ملودی گوری فست اتوبوس ما از ارون دوست ما قد کتای مدام جا بوزالا مکو خششون شای مدام گوری اون گوشه جم مدام استیم وقت داروجی من از پاتی گوری اتوبوس می گورا کسی کت اتوبوس من یافتمش تمرد این چیزو نگردن خواست فلا В любом случае, рассуд уж это анекдот. فلما آخم استوریون فوت شما راجور فنده شار دعوت جنال دیسکت در و این باید من هم خجال کارستو مناشه کپل و دام تراکتورهای بنات لخص کد توی می از مخاگت البته منافت تو فلیاف تجرد توی مدام جس خوب تا برکوه زلتا مدام جیه بنودیش در بجن ساوق ماسا کاکایتا ما جرتوی آخم لیگنده باز دوی را گای فستم یکوستم بیلتش رو هاش بنات دام راج کتر شاردستر تفس مره ما یو خو سنودی مدام سنودیس برکوه ولی ایست که بنیا خودگه نست جودیس مدام هم ایسین بارودی ارمست در افس مرتن ما ایسمی خود دوز اگر شدی مفس مرتن کست ودست کم در قد ودست خجار نست ما چنجی تستخص دسته واز اگر راشتره و روی ما شای مدام جی برکوه اسیسم چیزون دامنی توم نیشوهای تطره مدام جی سیستوی ما هوی آدل برکوه بایسستی فیسفتی
افس مرترشد استه امدام و چگانی فینه کست فست فینه تون بنازم مفید مگبر کافتید ما وسط تفرسن چی افیونات تا چی افیونات تا ما چنجی تبیراز ما کفیت تو اتام باشه تو شیم دامای سخویف سو فکنم چیزون دامی تو میاد تا وسط باف خروی ما دام افت ما دام افت وازگان دام جو خصوصی وازگ راز دام نورد دام افسمر تایی باش و تن مشت سیستم سخوی چاستوی میادالت وسط در دام نکوت تو هم سنجین آرت باسختوی هاوشن خاص راگع قستون مستی هموش برکوی فتره کس خودتا و تو خیس در تایی قستون در تو هایدام شگای دام ناچ تو می شگای خبارودی ها هم فدالت خبر باز دادی یعنی چیزو نیست که من خسته گده نخسته فکسوی فلا آخم شال تایریستون شال در ران مافی قستون و چاس مستی وار تاید زروجه تا سن بگنی شچینال گودی افته ما تا افته تا خجار بینون تایید نفنال بار نی کمندی اما سمی خود وازگ دامر شدی سیسیاس زروگ ما خجار چنج سن وازگی ما آورد تا سراز خرین آکش در بگنی سر رو خواست تا کسیری ورد تا یک کروی ما شدی ما شال موی کروی در ما دون موشی بگنان استوی اما سوچه فاگ نودی مدام سیاس باشد ما جخک ما جو کسی سیستا ما وش شچینگ در بایستی ما یو کفیت داد فاتورستی ما لغ درات توی وازگی ما ترشدست سمر ترشدست ودون در فیت تو ما دای فاستا میاسر توی مرچاق توی بسیار سختش بخ فنات توی ودون مورگانا کود توی وی تا زروجه کدا فنده خوزیت فدر چینگی فستیس داشت تو هم شوت در ودیسیو ما جی ها خمی و هم شو من گوری قوه بازدادی لگندای خوزه این از در یافت قستم من یافت ولی کنم راگون قو تنگ راگون بوزالای قو نما دویه گرستمه برونزه دوگی اما ودای فستمه آسقه و سارد نیکو فنمگیس آرکیولوگون ارمجی تا کد ودیسن جاف تمای شارجه تا بوز آش زخل فازندی تنگ راجه زونا دونی ساسن انستیتوت یعنی دیرکتور چوگاگلویت روبرتوی ام آختا آرکیولوگون اسکرست تا آختا اما وی شرمجی تا رای تست داود و مگس که آش بناته آدم شاردسته یول قطرای وجه برونزه دوجه و ما نایی رای آقومه دکگم فتجگم میناسته ولی من ستی بنات فینین کنجن و آرخیولوگ قاخت تا کما وقت دودون موده فستمه شارد وچه نام نیکو فهمینگی فلا نفیدل تا ممیک گاج فیدل تا و ما جیو تا مگاسیت فیدل تا که نوج مایی خود زغن یول قطرای اخصاص نوسی راز مر بالا دسته این از افته اومن نماین اما هم میک فده فرت آبی رسته ما عادی خسته گاسیتل مجید چی تا بازدادی بود من ماخ تا بازدادستم جیوتای خاطر خرزی رجیونگ در ندیخ کردم گاسیتای جیوتای از ما قدی کنن داشته بود مرست دجه ما خرز کخاجرت بیره تفستوی ما این در سکست تفستینج گاسیتای خاطر فده فرت تستم بنتون وقت کایزاق نقاب فستر مجید خرستوسی سومم نخی معود و در استجام بنات تو فستنال بیبرش نودی از شداگومنت از اونو دو نفتجا خود بوزالای کوی امبالر مستر استاسمنوسه فلا استاسمنوسه وش فست تا کرش استه وی ادرای گردیس ها پربلیزیتی نه مفید فدا نفید فد هاوش استجت کاغراز ما وی فدالتا شورد استام یول کاتر یوداس پاکالینه وی فدالتا خاطر اسراز و یقوموی در زهون اما گفت های ما سباش نتانیکو فقط درسته که زاغن مفید فدانی فد فدان بوزالا را گردی فلا او من یلپو او ما مفید فدانی فد در بوزالا اده گفت گفت های نگردی او ما کفده در اردم شده استم راجر است جوار مدن نزیانت در آلگه در اردم خواستوی ما هاش قبطه هفته فلفرته که دابیر استه هفته جه چی جاردا گورک فال در آلگه در لاگ بوزالا ما ولی قارت ها ما خورزخ ند گاسی تنین در سجوار هاومیست اما هفته عادی خستم اخصاص کرد هی منش بنات لوام ها ما فده فرتای نخون اینجا گبراته فسکل کنم استم جیوتای هم منی ماد مگس که شارد است دو وفسه مرزنک محودون آبی رسته ما تای وستی بینون تا کابی رسته و تای بای ورستوی است تا نگی آبی رسته ما تای بای ورستوی ما هفته می
sagen es sind immer noch die fantas ermast machen die fantas pokaline بوزالای قو کانسخ گای قوگای نفدیختیس فلما سکرز یدیخ کننس آدگوته در سخ تمنادیخ کننچ آدگوته ما یفت قو مغربی سخ ما آدگوته ما آلچی در تاش آدگیا شده ماخو وی مزخو وی ماخ بلست دسته ورگی فلما تا این نمیک گاجسته هبون در صفحه خونج خیرج تا داگ و تنفع قوف الله فرس نقوی نفرس خرج داگ ما هفت دارت داده. ول کمان در جیب کایزگم قوی اخی استوریک شما فزندی وشنوم هرن بوزال نمی خدا کشیراب زردی ویزن زغنو هرن آنچه در نکو کن ایران افرادی فجونج بوزا دام کود تا این هوی مایست باست و وینم ویزن زغنو فلی فدال تفسته ما هفت بازدادی. منن مخیمه در تنگ شمدی سفزرن کود چمن خوینه خیر جتا داگ چون سان کننچ راجر است دامیجی کتای دامیجی خیر جتا دامیجی صف قاست سارستوی کافه دست دامیفته اوش قوه راجر است جوش سخشال ما بیرستم اونم شوردست پلیتم مدام سم خیر جتا شدست ترسین سکوت تو ما پلیت است دست ما فلق دسته وردگه ما جسته شوردست گاسیتا ولی اودون اللاگ مرگالق دسته ما جست شوردستن تو است هاش بوزال و اللاگ مرگو ماش دسته ود گه تاگ دملق دسته ما آبونیونگ در بازدادی هفته هی خراجات شما خوینی در روزداجنن ایران نو خرک شویال چی در نزونه فلا ما ایران آدم مافت بازدادی ما نو باروت منوشن خواست فلا نه ازا کنه گرد رای گرد لپوی خود توی خرک هفته زکم مگه نوی خود توی خرک مدام هفته را دیمه کتر ماخ فده فرتای یوسل گون ما دیدجای بازدادی میادلات بوزالاگ لگ را کرتا یخیشن آکوتا دکا گوسن مثلا وای تا فتشن شده است لپورای گردیم ما اودون ردا آکوتا مفیدالتل و نچینج دامه اسم خیلی مرا خواستن خاطر من کتوش نخسته من مفیدالتای زخ بایستو هیچ خی می مفیدالت زخ رد توی فله و چه سمش دست خود توی قدرگای فلان خرج داک هین دروش شده گفته خوینه خرج داک هیسترتی ایو در افته خود کننج وست آل بناتن در جیس یخی هیر من مخجار فسته ایست کلدم خود توی روزانه کلدم هین روزانه دی هم شرگ زراندوس یو تش پرپاکالی نیراز نشردی اما هم شردی من کلدم نمباز رفته روزانه کلدم کنه تا گلای یالا پو گلای کلدم افتاد این دری فجر تو استیو که کاختار گلای خزم صدام جی کاخس افتاد دامش تو خزم صدام ما میونه گردی میوسه کاخت گلای خزم صدام کاخن آسق ما تنگراگون کیو او منفدی سنو سراغون مسک زودی سویدر هاشو کپل و دیس ما هم مسک ما لوخیاش فرص قبط مسکو تغییر مستر تا ما خن بوزالای مسک قدی بین مسک و کلمات کوت مسک مجریای کتولیت مسک ما هایی در هول جورگوهای تنگراگون قو کیو بچه انگاس بوزاله فتچاک هامر شردسته گفته چیر باشه دیودون و من که زغم مسکو تماخ ما آرستو استاس همه نوسیونگ او میفسته ما ای خود سارستون مسک گالس نرشدی انو ستار مستر سپرخ کتو وجه ورسه خیشاد کربنت دونی وقت که زغن قوه یدل براده من شما خیشاد نخ من ماشی دایی گوی ما مثل مسکو تنیس باید سر مستر پرخ کتو ولی قولای مسک محودت تا ورت گالان ت مسکو ت دیسکت باز داشته هودون ارتناماست پرخ ریافتوی فلا مخ مسک و دیز ناش تنگراگون در مفلا ودی من استجامنوس ارتناماستیونگ استی ارتناماست سویتون دوجی بجی رای خلق توی مسکه مجه سارست تو اشکولا از من حقوش اشکولا خور کتون اش پرازون اشکولا ودی در بینیه کوکوت خب که خونم هاوم ما ناج فیت زگمازه زخم کسترستاجی نکالدی راگای رگمدر خور ساردست آدم بوزالای قوه والدایدر تصاویتون خی سواد کربالا ودود کد خون قبل نمادود و درز سرنن آرست و دیس ابد فادت تدر سویتون دوجی فازن دی شکولا و دیش بیبلیوتека و دینم کینوتئاتر وجه جبه کینوتئاتر ودی فلا سویتو خیشا کنه پرخی مستی زخم کسنه تنگ باقی داشت تا ودت تهی نواز تو گاگن آدم نمودی تنگ بیر ای فونج ساش خجوره فل در دستم هرن
فاتوس درستم کایزاغنه قوه بیات اجی شاردا گورا شده است بیات خیستر فلتر تای اندر بستم شده است فلاهیر در سرد گم بیار شاون چون من وقت اگر فینست کدرت سوخت قو ما ورست تای شگاتی رستونه شد سرد گم بون تامر وارویسم باید اینج و ما آلچی در جقابش همه یوی دکتر مافی صرف و یادتر سر خشه زغن قوی در اما یرستون هیستوریه زنگفت که اینو وقتوی بوزالای قوی سرچته و دونو دست سرستر انرتسف سسر من خواستوی گادای سرن اما یوسن آرخ روادیس الدرتی مقاو در سنخمه یو توخ سامابتوی یرستون هیستوریه بوزالای را شب گادای مکتن و وقتو اشترفت Притом, кон мене фастограстаджима, кон советтун дуджинае, фалама раздардar. Вачагане алчи дар фиқ стоит. Юристун хустаристун адам мача белтима бире растаджи кайтох куттуй, ума мача белтел дартта. قاودستش همه ایرستون خستاریستون مولدای در جاو کم آدم صدل بار با کتای کوی جاو کم آدم تا سشر مونت در نیکودین که دل بارو دسته مکیزاق نه قوما چا بیلتن در نراز کتوی نه در قالوفیدن نه در سخید دل بارو دامل نمات توی مورس خیشات کرفیداری آمه و جه من آسته در تنماسته و اودون خۆسای aldoj درست نماسته و دیوی از نوتسامون سرت نماسته ما چابلتا قاودسته شمای جاو کومادم روارتای کوی قالون من خودم تا دیسوکسم کاستی هادون ما چابلتی من بلدستن مستری بچری با ما کشیدست یاد میسواتر فنداگل باورت توی کتسم چوسودست دیتا باستخ توی کیدر تیو جاخس کدر کد توی فنداگونی کفشش دیست که دودا کد چوسه دیو سرچاخس توی میدگی سبا کد توی میفسستی آوای کد توی کدیا یخیت بال خطای کوبت خورد کندت تریعیش کدام آخاست توی میوای کد توی اما استاجو زایفل در جاو کومادم توخ کد توی ماچا بیلتیمه توخ ما سود دای گورای راید توی مسون پیتربورگ سینات اونگا خطچه وشه خود تک تک آقاتا کوی را خواست توی فندون خیشواد ایرتا نیشه دل نسته ماچا بیلتی دل بار کدیو ولاست که خودی دوی ماچا بیلتی وارس فیسته و توی زاختوی نه ماچا بیلتن قوم فیدات خالون من هفتمه فقط چه پیتربورگی اونگ مثلا ایرتن جاو کماده من قصد تفستا من دلاغ بوزالا گودی آفیتسیر گاسیت کوکو آخر لگودی و تا بدر است جا آفیتسیر میسنوی قصد تفستا مهاش قاقا ننتدارگی مودام موشلک فرنچینی موچه گنیاز آلبازت دا مدام سجرتا از دام چیزون آمدون فردام ایزون مختم رامبول جستم مدام یو کرامبولم و حتی میگم من قرکن و ترامبلت داموما مشگه در وشلگا مردی من آستا در فنجای دکه گمازه سینات را خواستا آخم فندون و ما چا به تنیش می نه بافیدار کتوی جاو کمادم صدل بر کهسته وی فرشمه وقتا ما چا بلتی در موفق کتای کوی ویت خیستن خیش آدست نیستم کتاش در پنسی مهوش پنسیاییست توی سوانگ شالمه революция шди эфтасамоси унгар всяком случае исту меж моча белта пенси ну компенсации кайфа хунам мен хави шамай жо комил мо уже са мод да куттай ку фалаттар камла wedeste en sajamenu sraydiane mocsa belta eldarta fasta gwasik khuttoy mamada hamr boshashdi میامد که خجال فنات تا گالس کردن میشه. مستوی فست دادم آر شدم و چه مفید مادی وجود تا جای دام شدم و چند کس کردن نیکار را کتا. بیرزن قادم راسدیس آس قوی. و دنیا بوندر سرسترست قوبسته. هد گاسیت گوگو ها خم جرجو گلگو دیم. این نه جرجو گلگ کوی مبون نه مماس کنون مفید فدانی مفید سمر تدو خوندیم. مودی قازاخ وگرگ هین آذربایجان تریتوریال واقعا وگرگ پلیسای خیستر اشترلگ و دیادرستگ اشترلگ اما نه بینون تکل باز زادی افتر لگندا تکل فرنج مسینک ده آخه ملیم ایو خاطر خوبتا با خوبتا گستا در خیتکات گستا هم با خوبتا اما دامن قوگار گفتا من اشتر کفدس کتا من نمزد ارمزخوندم ممر خوبتا هیرن
از دکومنت فشا گرد تو موش فاکنی کستارتون کستای بیوگرافی فلا مورنه کتل فسکه در کد دونرنه مویت خمه یور است اجی کستای نیخو میالک قایت ماست فرد انجینیر رو دیمه فسکاف کازه کستا افسان فنداگل ما چیز اونو دو مرشدی ما هفتم وچگم با خب تا تدو مدر ما کزاقن ها خم نخسته من نمشد امزخ خوندم ممر با خب تا وی نقوجی نیره مثل دای کوی استه نداره من نگه اسکفت کود تا تو ایما قودم نار گفت من هم اسکفت کود تا هاشته دو ما فد خو افتجر تا ایو ما ایست نو دردم سنودیز ما دام ایفیت دونگ استای ما فلاوش نو من یون نیر خط جای ما کوخنای خاطر اوشته دو نو من باز دادی فیلم نکنجنن فلامم وش گستای من با خود من یا بیوگرافی تا را گور نخمت تکله فلا ما بالورده فلا کزاق نبینون ته فلا فرت نهاش نخواست دیاش تدو بیک شرگه بیه فکوت تا نبی وجه ریولوچه فستر ما مفیدی کجر تاف تمه آمار دیفتیو تریت شستو تریت سید مویاسته هردگه بیره لپوتی ها کود تو من استراژنیک تکستوی ما افتم چیسله ما انوجی میافسمر لپوده رو مفید فدسمر ما هم آماردی و ما باورد وی دوه هم نمشد لگه استیم و مزاق فنده ما هم نقوی راشب گودیس فتجاک خودساری رستوینا کشفشی سویت دورستجی آکادمی ایمنی فرونزی وی بودیم ما فدنیا فدسمه لپو جیوت جامبول نو رستاگاه سرگی فستای ما سرگی میخالج ما ارتب فراست دماز فشی آکادمی ایمنی فرونزی و دیم پالپالکوونیک چین ما خشت کرایدت دام شپور فتجاگ مازه و دیس بیلاروسی округе то есть نگولانه مودی دیویزیای شتاب начальник штаба 208 мотострелковой дивизии اما آماردی 41 سپتامبر مینسک вот هاوی فتجاگ خودساری رستویناک کش فشی آکادمی ایمنی فرونزی مودی مانوجه فتجاگ خودساری رستویناک فسکم شدیسون تایو سایو فتجاگ فسکم شدیسون ارگانیزاسی کسارسته ورته جاوه و چی نقاید و عودسته هویش جامبول من این تا بزی خوندی من انده که خجرت لپو بی تا بروستان خشت فزیانی گاسی تیلیک بی تا ودی فتجاگ خودساری رستویناک بولشویک این آبون بولشویک تمچی کد شسته کسو من یه بار اخیو فلا قد کن فتجاگ خودساری رستویناک بولشویک ودی بوزالا اگلک تنگ رازمشت بینون تودسته یک کس در تدر رولوچار است در ویفست در یا فرت دو و فیلم پاولی و دست زنگه خودساریستون گاخور کنجته شکلات فکوس توی داجه مرست در فیلم منن در آخر گنگ بیافشی محافت تنگ رازمشید خجار ونداگو دست این در مسکست در تاییز استرف د بستیون خست در بوزالای قو فسیوت رایشتویش ترخایات استرف د بستو خشته بوزالایکته رایستوی تنگاکتی رو خواهد داجه قگاگن ایول در نزون شاسای جنار رزدختستن گاس بوزالای ایولیومه فجر مست مخ قوی من هاش گبرات کپای و مجیوت هم افیده ارتنده سای نارشته دسته ارتنده سای مهودون ایخسن در این آلچی در منه کنزاختوی گاش دیو بویدی آبوی ریشید سود با فلجه چی و آفیتر و دی چی جه خمتک سالدادوی فال چی در یخست خست کد تا مکوزاقن مست منه نسه خیجه ارتنده سای نارشته دسته مهودون ایو و دیز ناچت پالپاکوونیک سرگی این نتاودیس یعنی من وقتی قوس که در فکوت نکاجیو تلاباس خشت رازمه نخیب الانستیتوت آخر کد تا استودی فسکم شدیس اوبکم سکرتار آخر خواهد سرگل لوگ و ما فسته کجت ارتکاک سکرتار استی آشدی افسدتون آخر گنندوم اما خشت رستجه یا آروستوی وزناجی فست چلدم ما بیلاروسیای پارتیزان تئاتر دی نما پالیتروک استی تودی کامانتیر آتریاده کامانتیر پارتیزانسک آتریاده ایمنی چیکالوه موی باش قایتار جینت دارستا مهسارستا من شال در پاچه خود و خور زخه بجه بودی اما استه سروک چیتورت یازه ارتک کگمیونه فقط خشته من دکاک بون پارتیزان نکن بریگادارا خواستا فندو شمه آتریات کمی کماندا کد دویست خود تو ینومه آتریات دیمینی جوی و خشدی بیلاروسیه من یکی تا باف دستوی
سویتون قدیس شدیس قایتار نومه فلقی گاگن کنه داکومنت مسکو من فقط جسته همم نفت در آگوست من نفت در زخت تو سرب چیتورتی گودم قایتار نوم لورد تو مستر دیست و شارمی چی خشیدی هودونه و ما پارتیزان تنال لورد توی فلا من میز داکومنت تا کدای بافتست توی سویت تو شدیس قایتار من وجود در کزاقن وی قایتار رو دینه آل چی در جیخی شار چی راد تا وی قایتار رو مخن مثلا سنون و چگن قوم رو کنم افت من از خاک قوی تای در جشو بیره تنال از دختسته بیره تر از دختسته ما فلا آبون ونجو در گاس نالو دونه و جیفتن فسخست فسیو درا قوملیس ودون در آخر ما افزغ دو دسته اما کان سخیسن سقوان نه فلا استر نوم ما کادس کودوی اگاسی رستونندر خسری رستونه ایستوری در من بسته ایستوری در بوزالا آدم سخی کتایی در جوخ بدستوی و دین هم اشتریوریسته گاسیت سادول ایزویسنی لگودی نبید اینستیتوت من این آشیاز یوبیلیا رازم نه اونیورسیته یوبیلیا یا فیت جاگ دیرکتور و دی گاسیت اسمیل من این حقیق کن میاوی کر چاستوی و دی اود خواهی والت ایو الکساندر در چاستوی ده ساز فباتی مودی مدیسینو نخور آدمدی من مسیح خلق کجرت دافتم استی اون یه مبادی پروفسور تا در مدیکتم من فتن آمد تو اینسته من مایم زرون در ودی دو یومیاک دیدرات که خودتم نخم تا ریتیب دفست موجود ارتنف دمازه از بادن کتی من ده ساز فباتی من اخسار ما یخو از قوم لسته هفته آدم فرشه خجالت در سراسر توی کمیونی کنت نام شدستم کن پادوالت کن من بوزالا مکرد خود کنست بوزالایت ایماتیک اخسار این یه سال دستادی تنگارخ داجه سن نفتم کر کسا دیو مسیحک بدستایی بوزالا هاوی ودی اون بامی بوزالای دامی خمت گالت رازای کچتم در تای مجرتای ولده من مسیح بدستایی هاوی ودو اخسار هین در شاون باید بوزالا من گر باشه اون باید راشدی نقبای آخرگنده زغجنان جیوت خازبی فیلولوگ زونت دکتر ودیس فسکه در کتا هاوی نقبه یه چیز گونیورسیتیت کوسین در جاج قبه قاون خجارد زونت کاندیدا جیوت مخارمتی که خجار هین در والت استیلسن بلین کن جنام شهره مجافت تنن بیره دیس آرتیست که گاسی ترایای در کن نزون جستو توی فکوستای فاطمه ایرو مچی دوبلات کد تا وی فدال تدرست من نقای گاسی جوگات قوی من هفتم کزاقن تنگ بیره راز مجد دادم جودیس راگای رگ مدر آچنای ساردسته قوبسته کرزین دست سودرنی کزاختوی اما آبون بوندر هفتسته نفی در طول خواهد توی آخم بینت در آفزارن کش خمزه خن زر درودی هم من کسود نقیل در او کجخ همشون هم قهاف تودیل در هاش کجخ من کرجی فارس مشهود است خجر تودیست کرجی کد من هم ریفت و فنج خجاره مجیوان یک اثر تودیست این من یفندق فراوی نیکو دیوت جگن من نیکو در نکار چیتیوز خد جایی نیکو در کرجی استور ایشی باطیق کد تا کناف تزاقت مرست شمش است من هم راز در فندقن در غزوندی هم من ماشین راجع بخش دی راز در هم سپرزوندی فهم آسفالت کسارست توی استای فنجمازه آسفالت سارست توی مستیدی کاغاستاجی گاز را آخت توی میاد فندق سپرزوند کد توی در راز گت رایو دلم ویلول درهم قازتن لابتوی درهم قازتن افتلقزی کلاس تدایو جس نف کدتم فندقم هیچ غزن میار خاک بنود ما هاوت نرسته هفته شدست من نردیکو خجرت مخ سرسته شدستم نشه خردم ما اودون هفته شدست مخ ولی ما اودون هیول در هفته ما نیکودی ما سخاگل هفته زاخته مرسته ما شو کنه دکارک ممنگی شمایی کنه دفس ممنگی شما نشدی ما هفت طالق قبل در ما ولی تا خمزخ کم دایت در بزیون تایول در دسته اخکاد ما خمزخ خفن هر فصل گاسته وجه قوله ما آیول دیدر هم دلیل ما از باز زدن از داشت خودی کنم هم نقل من نمایی پامیت اخکت دورنی چی داشت گودر تمیتش است توی دون مخ نزد من در شو فرشی من ممنون که تشال آزه من ممنون که ویش نیکنی چی سیست قاون هفت من یافت هسته ممنون که تیول در من ممنون که ویش نیکنی چی سیست من کشل
درگه بنای مخ مایید نفیده در نسیسته کنه زخته من رو باشومه آخست هرن راج راسته نقب کزاق نودیس من کد فجونج مونا فامیل نه تو استمت شردستم جیو تا ما گاسی تا من کزاق مخ کراجی ما بنتون وقتستم یوم کاغستم اروادال هستم من این در جاو گاسی تا کفخون چند من مخصوص گونید تمام تگینی کویم باید فنامین فاستو راسته فازن دیندن میکردن ایستم جیت جوی تای ایستم دل گاگلوی تای ایستم گلدا تای لیپین كومجس فستيفات قوم الكوتا عاصقة أزوخ سني يارجتن سويلا ودستا إذا رأي تايو سرستك ارفستوي قالزاقاي هاش بنات ودي نه سيرا قازم بنات و شكام لغزدر بنات ودي مايو بوني وجي قاز دستم چور تاي إذا مايو كباي زاري و تات اندن بخت تاي من هاش رانودي ساراي ما هاي كوننودي ستوك جنن ما هات مايو ودستم سر دیو دستم سر دویستش سرلونه مایو اخسر بگن دو دست خاطر و نت های تایو بس دخواستم مخیست در تکدیست ساگودی ما خنیو خیست طرف تنی گذاخته و قلص ما فسابر در کنود هام شرجه تمن هام در شرجه تودی مایو فقاز دستم تایتنده بختم کازاکی راز بوینیکی تای قوي قومه در خیت نغدو دیس سخيفارن مغداو ديمس هاردسته بوزالاي قو سرشته در اندر قوت قاوج در ودون برزوند قاتكو تويسل قوي ماغن اگرستمي سخت نمت در يوراخد تويسل قوي ماجنومي مخ مفتوی قوت ما خجار خیشاش شاس فندوات خیدر قوه خیستر چی ودی آل خجار داری وی بادی قوه لکتا یوم یاکفن کدایت نه بینون تنیخیشن نه فرق قوان و دیو مخ مفتز ما ریفتونی وانی خوندی ضرور لگ نقب کیفنده خجار ما دای تطری یانی رو بادی اون ججرد نشدی استه یانی کنالو دی وزنو بادی هفت تایف دوجه خیسته فرای خجار بینون تکودست سخدگ کنس همازه کر بخود تو و ده سویری یفتو می مفید ماد ای را کفتو مفید یا ماد شور فتجاگ نیکو را کفتو من آقوده کنم کساتی دنه خاص راز در روی ایران دواف تودی نگوی ما پادرارخات فیدشاس بزر نارت سانسانا اسیسم شاس کنه جرجو گودی نارت سر زند کو با خود دادی او من خاطر دسته از تای وقتر در سیسم بیره بازدادی سلگوی مکتایدن سالوخت گمارم بیسون نم بازدادی از غبیره دومی کاگی خود فتوت جنسته سالا گمه مثلا نیچینیشه با فرستا با فیدان کنه مثلا ترسه گبار با فیدان کد تا دومی کاجی خسن استه فیسم پلیت مارتای داشته ودی آخم تره آخم اتده ودیسیو فلا ما سویری یفتون بخه فلا من هات کزاقن سلگوی ما جنومه باز دادسته نو قویز خونم سخیز خونم نم دهود مطمئن قویسیسم گوی بیان تا گبرا تا جوگا تا و تاودون بازات سلگوی مکتن خاطر سلگوی ما گنومه من کفاجورم بایدم رو لیتراتور در عالم بالش تو ایران سلگوی ما گودی بنتون فخرد نه این خاص باردی وی بنتون وچن آل خاطراست نو شور دال خوزون در ویم بایده کم در چیزون از زاکست کد تا سلگوی ما کم در چیزون فخرد نیافت فلا یوم یا گای سلگوی ما جکاد بودی سشتر نوجی در تانر خورده کنم شفندن خاص خیستر تباتای که در سفالت سلگوی ما کشیدایید وقت قوم الک تسستای که لوگی سالم راتای که که زغ نقبه افزونگ سلگوی ما کودای تا دیار خواهید داشتم این دار دوازل دایید من خیستر تا با تخصین کنا فلا خیستر سلگوی ما کودی و از این نمنگ سستای که من افزونگن در کنه دایید درگن ناشم قوینگ تی وقت در افتادی رو سلگوی ما گن کدمه وزاکستم خوب تا وقت در کادو دیس اشتر تاکستو نشارد آفخم بريميرتا بيرا خاصانيس اندر قوت قاوج در بوزالاي قوة آبون در سارتساتشينا قاوخسيده كتر زي فضلت وازگوتاچينو وقتا خوز در ساردا گوشتشي فاسدن در ردم و دوني نر بيرا تزدخن سفضلت وازگوتم اما آراسنس خزرتا ويتان سان کنه سارد يميد بلتكي خوده آسقه وما دارت در بچه روی گرم بنات افته ویمه آدیمو کفن در ما وطره یا فدال تکم روی گر سوردم شدر خسته شدر تخل ایت کن شدر تخل خسته یا روی گرم بسته من هم تنجا بخونه بوزالا قوی آدم در خورز و این شام اخداو جن آدم استه
كراجي ورزنش كراجي نخص كاننش هادي موكو فاتخ سو يوال خصولا ونش Марай гуранжах махуш даржарагей Кандыл пожаран сындар вжагей Да хурытын таурав да ушадавей Даваштырын карисрахта шузышей Шабыр зинад махусауттам школышей Табуда хисаней Дауыл қазақ шамына жақпан өттей Начин завшафты нанартон күфтей На каразима хонта күткаштей Наиры адам, наиры баштей Саймана жарақ шишам уаларфтей На фандырсағдай ғақылтын қақтай Наиры башта арғау күтпешта Обусай сарай забах парнчинай Кома ирышто малат команднай Надзити рахта баржон дуршхахта Марай гуран жах дидина гджен пашей Олашты барда харшта тауагмадей Байтаума байтау руш курытындай Зылатана мон бұртта зыхонтай Нанартон путтай кушой насинтай Нанартон путтай кушой насинтай Нанартон путтай Ушой на синта